बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बरदरान व अज़ीज़ान गिरामी, आया गौर कदीन कि दमनी एक सोसाइटी खसूसन द मसले आव अगर बिगड़ता है ज़ारा टाउन टिंकर माफिया चर द वजूद माया चरा टिंकर माफिया आवर गायब मनन हुआ द फिक्र जेब हो या द फिक्र माल दौलत हस्तन व दिगे एक ज़िंदगी पुरज़ ऐश के सतीर कना شموتوخ که نزنی من اول خودمانی هزار تون و بروری که جنکر مافیا پیدا میشه و پس پوچی که او قوتا هستن وقتی که انسان توغ منه و در امزو عمق مسئله میرسه و یکی ای افرادها اصلا برای خدا، برای قیامت، برای عالم غیب، برای قبر قیامت اصلا نا اعتماد ندارن، اصلا عقیده نداره اینها. لذا وقتی که عقیده نداره و بازماین لیدری قوم را که اگر منن راهنما جور میشن اینها امو مجسمی نفاق ما بین ازنا انسان اگر کم ذره سعی و کوشش کنه مین کرنه. ما این یک نکته میخوایم در خدمت شما بگم که در منی مؤمن و غیر مؤمن فرق شمی است که مو برای عالم غیب ایمان داری، برای قیامت ایمان داری، برای برزخ ایمان داری، برای عذاب قبر ایمان داری. لذا رای از مو که جدا مشامی عالم غیب است. مور قیامت نمیله که خلافی حق بیزنی یا مری مردم ظلم کنی. لذا تینکر مافیا را که اگر مو اصل خصلت شرمو متوجه شونی و یکی خاصا برای مردمی هزار تون میگم که اصلا اینا امو عقیده را که تو داری برای خدا و برای اهل بیت، برای قیامت، اینا اونا را نداره. چطور میشه که شما اینا را لیدر خو خیال مونین؟ چطور میشه که شما اینها را راهنمای خیال مونین؟ اینها یک آور برای شما نمیله که د شما بیرسه. دغمی جیبای خواسته، دغمی کروڑپتی های خواسته که کروڑپتی جور شونه طرف ازی که عیاشی های خو کنه. قربان شنم اسلام 14 سال پیش زبان مبارک اهل بیت علیهم السلام و معصومین علیهم السلام امیر گفت حب الدنیا رأس كل خطیئه. محبت دنیا امو فساد کی جڑ شی است و محبت دنیا ہے و اینقدر شدید محبت دنیا منیش مایا انسان حتی اونایی که مذهبی هستن اونها را گمراهونه. چیزایی که تینکر مافیا اینا خو اصلا بره خدا ایمان ندارن. اساسی نکته را باید متوجه توجه کنی زنی من که اینا مخالف دین اگر هستن به خاطر زین که اینها مثلا خدا را قبول نداره. برای از اینا خورد برد و رشوت و آور بند کدو و پیسه جمع کدو هیچی هم نیست. اینا تقام شیش نیه. بسیار ایزی اینا مخوره. این دین است که انسان را روک منه. این اسلام است، اسلامی حقیقی است که انسان را روک منه که چرا تو آور بند بری دیگه افرادها بری قومی از خود تا انسان کت قوم خیانت منه به خاطر چی؟ به خاطر ازی که اما مرز را حد و حدودی که خدا معین کرده او را کراس منه و اینا اصلا خدا را قبول نداره که کراس کنه. اینا کراس کردن، اینا اولا بحثن اصلا. زما ایران هستم در برای مؤمنین و مؤمنات هزار تون که برای حق خو چرا آواز بلند نمونه؟ چرا بازم دنبالیم زینا مورن؟ امیدوارم که مردمی از مو بیدار موشه و برای حق خو آواز بلند مونه و حق خو میگره. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.